سال 2008 اسپانیا موفق شد برای دومین بار قهرمان جام ملت‌های اروپا بشه، جامی که شروع یک سری موفقیت‌های پشت سر هم برای فوتبال این کشور بود. توی این قسمت از برنامه‌های یورو 24 طرفداری قراره که با هم بررسی کنیم که اسپانیا توی سال 2008 چگونه قهرمان این رقابت شد. خیلی‌ها موفقیت توی فوتبال رو مربوط به خوب بودن مهره‌ها و هماهنگی اونها میدونن. یه سری‌ها هم هستن معتقدن این فلسفه فوتبالیه که موفقیت و قهرمانی میاره و مربی‌های فلسفه محور توی سخت‌ترین شرایط از اون فلسفه و ایدئال‌هاشون نمیگذرن. فوتبال ایتالیا تو دهه‌های 60 تا 90 با تکیه به فلسفه دفاع زنجیروار کاتناچو تونست موفقیت‌های مهمی کسب کنه. از طرفی هلندی‌ها هم فلسفه توتال فوتبال رو پایه‌گذاری کردن و هدف اونها ارائه فوتبال زیبا با کسب نتیجه بود. تکیه کردن به فلسفه ها اگرچه گاهی اوقات باعث ناامیدی میشه و نداشتن اون انعطاف ممکنه مشکل ساز بشه، اما وقتی جواب بده دیگه نیازی نیست به ترکیب برندت دست بزنی. خب قبل از اینکه بریم سراغ نمایش درخشان تیم ملی اسپانیا در جام ملت‌های اروپا سال 2008 یادتون نره که ما رو تو یوتیوب سابسکرایب کنید و زنگوله رو هم بزنید که بقیه ویدیوهای ما رو از دست ندید. خب حسین می‌خوام بریم سراغ سال 2008 و جام ملت‌های اروپا و اسپانیا. این یورو 2008 برای اسپانیا تورنمنت ویژه است، از این بابت که قبل از این یورو و بعد از این یورو واقعا تیم ملی اسپانیا یه تحول اساسی اصلا نگاه به فوتبال ملی اسپانیا عوض شد. ببین تا قبل از این یورو اینا سال 1964 یه بار قهرمان یورو شدن، اما چند دهه ناکامی توی یورو جام جهانی. ببین بازیکن تک ستاره داشتن، مثلا جام جهانی 98 یادمونه که تیمشون چقدر خوب بود، یرو، راول و فلان، یا مثلا قبلترش بوتراگونو توی جام جهانی 82 اصلا جام جهانی 82 میزبان بودن، جام جهانی 86 بوتراگونو اینا بودن ولی هیچ وقت به موفقیت نمی‌رسیدن. لوئیس آراگونس یه کسی بودش که یه تاثیر خیلی بزرگی روی فوتبال اسپانیا گذاشت، از این بابت که بعد از اینکه با هدایت آراگونس تو جام جهانی 2006 حذف شدن، توی انتخابی یورو هم کارشون به مشکل خورده بود. ایرلند شمالی بردشون، حتی سوئد بردشون. چیزی نمونده بود که آراگونس اخراج بشه، اما نمیدونم حالا چه صحبتی شده بود و اینا نگهش داشتن به این شرط که روش فوتبالشون عوض کنن. فوتبال اسپانیا یعنی آراگونس معروف بود به ضد حمله زدن و توی فوتبال باشگاهی روی ضد حملات خیلی نقاط قوتش بود. اما توی این یورو 2008 با اتکا به روش بارسلونا که جوابم داده بود تو اون سالا، رو آوردن به فوتبال مالکانه، حفظ توپ، تیکی تاکا، و همین باعث شد که این یورو 2008 تیم ملی اسپانیا واقعا با چیزی که تا قبلش دیده بودیم فرق داشته باشه. 3 تا بازی توی دور گروهی هر سه تا رو بردن، اینم تک گلی که تو فینال زدن جلوی آلمان. توی مرحله حذفی با پنالتی که دیدیم بازیشون با ایتالیا به پنالتی رسید، ایتالیا رو حذف کردن، بعدش روسیه رو 3-0 بردن حذف کردن و رسیدن فینال جلوی آلمان. نقطه عطف بازیاشون توی این یورو همون ضربات پنالتی بازی با ایتالیا بود، چون جدی ترین رقیبشون بود تا قبل از فینال و اونجا محک خورد تیم آراگونس که با فوتبال مالکانه تونست جلوی ایتالیا دووم بیاره، 120 دقیقه تو ضربات پنالتی حذفشون کنه و تو فینال جلوی آلمان قدرتمند یواخیم لو که دیگه از اینجا شروع شد استارت قدرت گرفتن آلمان، هم حتی تونستن بازی رو 1-0 ببرن. این قهرمانی یورو پشتبندش قهرمانی جام جهانی رو براشون آورد، پشتبندش یه قهرمانی دیگه تو یورو آوردن و اون تیم ملی اسپانیا که همیشه تو ذهنمون بود که تو تورنمنت‌های بزرگ نمیتونه عملکرد خوبی داشته باشه، تبدیل شد به یه غول فوتبالی که 3 تا تورنمنت جهانی و بین‌المللی مهم و پشت سر هم قهرمان میشه. حالا درسته که آراگونس بعد از این یورو از تیم ملی کنار رفت، دلبوسکو، ولی روش بازیشون از اونجا به بعد تبدیل شد به فوتبال مالی. همین مسیر رو ادامه داد. من حس میکنم اون جایی که آراگونس قرار بود اخراج شه توی فدراسیون فوتبال اسپانیا تصمیم گرفتن که روش عوض شه. حالا دیگه اون وقت مربی مهم نیست، این تصمیم کلانتری بوده که توی فوتبال اسپانیا گرفته شده که از فوتبال حالا ضد حمله هر روش دیگه‌ای به فوتبالی رو بیارن که توی باشگاهی جواب گرفتن. بارسا داشت نتیجه میگرفت، بارسا نتیجه گرفته بود، سال 2006 هر چی جام بود بردن با همین روش مالکانه، با همین بازیکنایی مثل ژاوی و اینیستا که میانه میدان رو گرفته بودن. نتیجهش هم دیدن توی یورو 2008 اینجوری قهرمان شدن
و در ادامهش قهرمانی متوالی. مرسی حسین. خب قهرمانی اسپانیا تو جام ملت‌های اروپا سال 2008 با هم دیدیم، جامی که برای دومین بار به دست اسپانیا رسید و بعد از اون هم یه سری موفقیت‌های پیاپی داشتن. مرسی که با ما همراه بودین. یادتون نره که ما رو تو یوتیوب سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم بزنید که بقیه ویدیوهای طرفداری از دست ندید. تا دیداری دوباره، خدا نگهدار.